خودشون شعری است که این اگر که کج کنید اون چیزا رو شعر رو بیارم. نه هم گل برداشته. خب داریم کم کم به آخرش میرسیم، چون خیلی مقاله اینجا هست، بعدا شما میبینید اگر علاقه داشته باشید. یکی دیگه چند سه تا نمونه دیگه هست، شاعر دیگه. یکی خانم به اسم بهار سعید. این خانم خیلی خیلی مشکل داشت به خاطر که این شعر خیلی دریده میگفت و این خانم، من همون زمانی که با آقای شجاعتی شفا میخواستم صحبت کنم درباره شعر، ما هر روز در همون نزدیک هتل دیو بیمارستانی که نزدیک نوتردام هست، آقای شفا هم تو همون جا بودن. ما همیشه یک بعد از ظهری یک 3-4 ساعتی با هم صحبت میکردیم هر هفته. و یک باری که همون داستان اسیر رو اونجا قبلا گفتم، اصلا سببش این بود که میخواستم ببینم که چگونه ما داریم آدمایی که خیلی دریده گفته باشن. نمونهش مثلا فروغ فرخزاد از ایرانه، این خانم بهار سعید از افغانستانه و یک خانم به اسم رافی از تاجیکستان هست. اینا همش با همین شعرهاشون تقریبا خودشون هم در به در کردن. این خانم چی میگه؟ درباره حجاب میگه به چیز، البته خودتون میتونید بخونید ولی من میخونم. سیاه چادر مرا پنهان ندارد، نمای رو مرا عریان ندارد، چه خورشیدم ز پشت پرده تابم، سیاهی ها نمیگردد لقابم، نمیسازد مرا در پرده پنهان، اگر عابد نباشد سوس ایمان. تو که از شهر طریقت ها بیایی، به موی من چرا گم رهنمایی؟ نخواهم لاسه وارون کارم، که پای ضعف تو من سرگذارم. که انصافی در این حکمت ببینم، گناه از تو و من دوزخ نشینم. به جای روی من ای مصلحت ساز، به روی ضعف نفست پرده انداز. این خانم همه شعراش همینطوری هست، شعرهای خیلی گردآفریدی به قول خودم میگن. کسی دیگه از این خانم لینا روزبه، خبرنگار صدای آمریکای افغانستان هست، یک خیلی خانم پرجرأت هست. این هم خیلی جالب کریتیک، حتما دوستان خبرنگارمون حتما ایشون رو میشناسن. این خیلی کریتیک هست چیزش بر خودشون و بر اطرافیانش. اینجا شعرش دو چشمش بر دو عالم کور گشته است، برای مردم روشنفکر بدون عقل به قولی میگه. فلک را بین عجب مغرور گشته است، و دزدان کاروان را ره نمایند، رذیلان شرط آقایی نمایند، و مظلومان به ظلم صلح سازند، ریاکاران به مسجد در نمایند. به فرمان دغل با هم ستیزند، به نام دین همه از دین گریزند، و شیران در پی موشان روانند، سیاست را آلاغال میچلانند. می‌بینید که اینها، این خانم‌ها شعرهاشون خیلی خیلی سنگینه و اگر شما بتونید اون کتاب دیگه نمیدونم هست یا نه، ولی در ایران زیاد چاپ میشه اون کتاب شعر زنان افغانستان. شعرها خیلی خیلی سنگین و خیلی چیز هست، غمگین هست. یا این خانم میگه هم صدا برخیز کاخ آرزوهایت شکست، مقصود به خانم هست. قامت کاج و بلندای تماشایت شکست، دخترت بر سر بساط شعله بر سر بساط شعله بریا کرده است، برپا کرده است، حاصل عمر عزیزت سوخت فردایت شکست. البته این هم مقاله است که در حدود 30-40 صفحه یک گذری بر این نمونه همینطوری من آوردم، شانسی، ولی همه یک 30 تا فکر کنم از شاعرها رو من آوردم در همین مقاله که در این کتاب هست. ببینیم چیزی دیگه هم هست. من اینجا هم ببخشید. مقاله دیگه در مورد نوروز گستره جهانی آن هست که ما خیلی خوشحالیم که نوروز جنبه بین‌المللی پیدا کرده و بیش از پیش داره همه جا جهانگیر میشه، به طوری که حتی کسانی در واقعا در سیبری که البته دیگه از اینجا نیست اون جاها هست، نوروز جشن میگیرن در کنار دریاهای یخبسته و پای بالا و دیگه فقط نوروز به خود ایران
وابسته نیست و به طور خیلی از قسمتی بخشی از ترکیه تا چین تا قزاقستان و تا حتی سیبری هستن و هر سال این گروه ها یونسکو ایران جمع میکنه در عید نوروز. مخصوصا ترک زبانان بیشتر به این کار اهمیت میدن به خاطری که چون ایرانی ها افغانی ها زیاد طرفدار نیستن، ایرانی ها تقریبا اصلا نیستن، تنها تاجیکی ها هستن، تاجیکی ها و آذربایجانی ها اصلا بیشتر و بعد قزاقی ها و حتی تاتارستان اینا همه اصلا اسم رئیس جمهور تاتارستان که من اسمش هست نوروز اسم رئیس جمهور تاتارستان بود. این است که در اینجا هم درباره این تاریخچه جهانی شدن نوروز آمده است و خیلی مقالات دیگه که علاقه‌مندانی که دوست دارن این کتاب هست. این کتابی که آمده ناشر فرستاده برای ما، این کتاب رو من تقدیم میکنم به خانم انزلیچی، یکشو برای ایشون. شما 30%شو هر چقدر خواستید بگید، بقیه‌شو باید بدید به ناشر. بله خواهش. اینم که خیلی